سلام، به رادیو شهرزاد خوش آمدید. برای با خبر شدن از داستان‌های جدید سابسکرایب و زنگوله رو فراموش نکنید. امیدوارم حال دلتون خوب و روزگار باب میلتون باشه. مجموعه داستان‌های 1001 شب، قسمت دوم، حکایت شهرباز و برادرش شاه زمان. شهرباز که خبر آمدن برادرش را شنید دستور داد تا شهر را آذین بستند. کوی و برزن را چراغانی کردند و در و دروازه را با فرش و گل آراستند و خود نیز با گروه کثیری از امرا و نجبا و وزرا به استقبال برادرش رفت. برادری که دلی پر از خون داشت و غصه جانکاه او را رنج میداد. شاه زمان سلطان سرزمین سمرقند دست در گردن برادرش انداخت و او را غرق بوسه کرد. اما شهرباز حس کرد برادرش بعد از 20 سال دوری آنگونه که باید اشتیاق دیدار او را ندارد. با اینکه برادر بزرگ خود شاه زمان را به خوبی می شناخت، اما شوق دیدار را در چشمان او نیافت. شهرباز از اندوه برادر در شگفتی بود. پنداشت شاید رنج سفر و راه زیادی که پیموده باعث خستگی او شده. لذا بلافاصله برادر خود را به کاخی که برای استراحتش آماده کرده بود راهنمایی کرد. 2 روز به او فرصت داد تا استراحت کند و خستگی راه و کوفتگی سفر از تنش خارج شود. اما صبح روز سوم که شهرباز به دیدار برادر از راه رسیده خود رفت، باز هم او را غمگین و آزرده دید. تصور کرد خاموشی و حزن او به سبب دوری از وطن و خانواده است. او طاقت نیاورد و از برادرش علت را پرسید که چه چیز روحش را آزرده و تنش را رنجور و رخش را زرد کرده، که شاه زمان در پاسخ برادر این بیت را آورد: گر من ز غمم حکایت آغاز کنم، با خود دل خلقی به غمم باز کنم. و سپس ادامه داد: جان برادر، برای اینکه این ملال و افسردگی از من دور شود، از تو می‌خواهم که برنامه یک شکار چند روزه را ترتیب بدهی، بلکه این برنامه شادی را دوباره به من بازگرداند و بار دیگر لبخندی بر لبان من بیاورد. به خدا دوست ندارم بعد از 20 سال مرا این چنین غمگین ببینی. شهرباز پاسخ داد: من هم که پس از سالها دوری موفق به دیدارت شدم، امید داشتم تو را خندان و شادمان ببینم، نه غمگین و افسرده. آیا دلت نمیخواهد راز دل خود را با من که یگانه برادرت هستم در میان بگذاری تا چاره‌ای بهر آن بیاندیشم؟ شاه زمان پاسخ داد: فعلا تو ترتیب آن برنامه شکار چند روزه را بده، بلکه گشت و گذار در دشت و صحرا چاره دل افسرده هم باشد. برنامه شکار چند روزه تدارک دیده شد و چون سحرگاه روز شکار شهرباز به کاخ شاه زمان رفت که در استراحتگاه او بود تا برادر را برای برنامه شکار همراه خود ببرد. مهمان خود را در بیماری و حال زار دید. شاه زمان با رنج و اندوه به برادر کوچک خود گفت: حال که تو ترتیب برنامه شکاری به این باشکوهی را داده ای، هیچ چیز را تغییر نده. تو همین حالا حرکت کن. من صبح روز بعد که حالم بهتر شد به همراه یک بلد به تو خواهم پیوست. ضمناً در این باره به افراد درون قصر و اعضای خانواده‌ات نیز سخنی نگو و آنها را که همکنون در خوابند بیدارشان نکن، چون صبح شود من هر چه خواستم از آنها می‌طلبم. شهرباز توصیه و حرف برادرش را شنید و خود به اتفاق همراهان که در بیرون خوابگاه در انتظارش بودند به شکار رفت. صبح شد. شاه زمان رنجور و تب کرده اندکی پرده اتاقش را به کناری زد تا به باغی که بین 2 عمارت اندرونی پادشاه جزایر هندوچین و قصر پذیرایی شاه زمان مشترک بود نگاهی بیاندازد. اما شاه زمان رنجور چیزی را دید که غم جانکاه خود را از یاد برد. زیرا ساکنان اندرونی پادشاه جزایر هندوچین به تصور اینکه 2 برادر و همراهانشان اندرونی و مهمانسرا را ترک کرده‌اند، فارغ از دغدغه، وجدان و بیم از عذاب الهی در حیات اندرونی که دیوارهای بلندی داشت و دور از چشم دیگران بود، مجلس عیش و نوشی گسترده بودند. شاه زمان همسر خطاکار خود را در خوابگاه، آن هم در شب تاریک، با یک مرد نامحرم دیده بود. اما او در روز روشن تمام زنان حرمسرای برادرش شهرباز را می‌دید که با بی‌پروایی به فسق و فجور مشغول بودند. اگر شاه زمان فقط ماتم خیانت یک سوگلی خود را داشت، اما در آن هنگام می‌دید که زنان حرمسرای برادرش به خیانتی وقیحانه مشغولند.
در نتیجه ماتم و درد و بی‌درمان برادر باعث شد که تب و بیماری و رنجوریش آنقدر بالا گیرد که دیگر قدرت دوباره برخاستن از بستر را نداشته باشد. بار غم و درد آن چنان بود که او را از هوش برد و اهل حرمخانه و ساکنان حرمسرای کاخ پادشاه جزایر هندوچین بیخبر از حضور شاه زمان در کاخ به اعمال خیانتکارانه‌شان مشغول بودند. یک روز گذشت چون شهرباز در شکارگاه برادر را ندید، از بیم آنکه مبادا حال مهمانش وخیم‌تر شده باشد، برنامه شکار خود را رها کرد و تا حدی نگران به قصر برگشت تا از علت نیامدن برادرش باخبر شود. شاه زمان افسرده و پریشان در اتاق پذیرایی برادر بر روی بستر افتاده بود که شهرباز از راه رسید و علت آن همه غم را از برادر پرسید. بالاخره شاه زمان زبان به تعریف حکایت ماجرای خیانت سوگلی خود گشود. شهرباز از برادر مهمان خود پرسید: اما چه شد که وقتی به قصر من آمدی بیماری و افسردگی تو شدت گرفت؟ تو با این درد جانکاه که در درون داشتی 2 هفته رنج سفر و خستگی را تحمل کردی تا نزد من رسیدی. آیا همان غم باعث شدت بیماری و رنجوری بیشتر تو شده یا اینکه؟ در اینجا بود که شاه زمان دوباره زبان به سخن گشود و آنچه را در روشنایی روز و کنار استخر دیده بود برای برادر تعریف کرد و گفت: اگر رنجوری من به خاطر خیانت یکی از زنان اندرون قصرم، آن هم در شب و خلوت بود، اما اهل اندرونی قصر تو در روز روشن در کنار استخر باغ قصر بی پروا سرگرم فسق و فجور دیدم.